راجع به این که میگفتین که رفسنجانی خامنه‌ای رو رهبر کرد، حالا تو سر خودش زد. رفسنجانی در اون زمان فرمانده کل قوا بود و قدرتش خیلی بیشتر از خامنه‌ای بود. چند تا مشکل داشت که نمیتونست رهبر بشه و الا 100 سال سیاه نمیگذاشت خامنه‌ای رهبر بشه. مشکل اولشی بود که رفسنجانی ریش نداشت. کوسه هر کار کردن که این محرمانه رفت خارج، دکتر براش آوردن، بالاخره بتونه یک ریش در بیاره، نشد که نشد. حتی یک داروی موقتی بود که موقتی موی صورت در می آمد، این موقتی یک کمو در آمد دوره ریخت. یک مشکلشی بود که ریش نداشت. مشکل بعدی هم این بودش که یکی از نزدیکان دجال اول به آقای خامنه‌ای گفته بودش که شما برو یک صیغه تو مشهد داری، برو اون صیغه رو طلاق بده، چپق هم که میکشی چپق هم دیگه نکش در انظار عموم، من سفارش تو رو پیش رهبر میکنم که یک شانس بزرگی برای آینده تو باشه. و این سخن دروغ درست کردن که آقای خمینی گفته من از بچگی آقای خامنه‌ای را بزرگ کردم، که اصلا بچگی آقای خامنه‌ای با آقای خمینی نبوده اصلا و ابدا. بچگی آقای خامنه‌ای جای دیگه بوده دیگه، خودتون بترسین. این که از بعد کفتر بازی میکرد.